به نام یگانه آفریدگار نور و عشق، درود بر تو ستاره درخشان. موضوعمون چرا وابستگی به شخص خاص و یا اینکه اون شخص رو بخوایم تعقیب کنیم زندگی ما رو نابود میکنه. توی این حین چه اتفاقاتی برای ما میفته، چه اتفاقاتی برای طرف مقابلمون میفته و باید چه کار کنیم که از این وابستگی رها شیم. چه کار کنیم که یاد بگیریم تعقیب نکنیم طرف مقابلمون رو، دنبالش نباشیم، پیگیرش نباشیم. وابستگی ریشه تمام رنج هاست و رها کردن پرچالش ترین کاری هست که توی این مسیر میتونیم انجام بدیم. اما این وابستگی به چه صورت به وجود میاد؟ اصلا چه اتفاقی میفته که ما یک دفعه درگیر شخص خاصی میشیم و سعی میکنیم که اون شخص رو تعقیبش کنیم و این دلیل پیگیر بودن و تعقیب کردنمون برمیگرده به همون وابستگیمون. ببینید، وقتی که یک نفر وارد رابطه با شما میشه، شما به خاطر حس وابستگی که بهش پیدا میکنید میاید چه کار میکنید؟ میاید اون شخص رو از بقیه جدا میکنید، مجزا میکنید و انگار اونو میذارید روی یک پایه، میذاریدش کنار. به قول خیلی عامیانه دیدید بعضیا میگن که سوگلی تو میشه، یعنی کسی که از دیگران جداش کردی و وقتی که میای این کار رو میکنی، اون شخص رو از دیگران جدا میکنی و یه جوری رفتار میکنی که انگار تمام حال خوب خودت، تمام شادی خودت در گرو حضور اون شخص هست. این باعث میشه که چه اتفاقی برای شما بیفته؟ شما درگیر انرژی فرستادن برای طرف مقابل و شخص خاص زندگی و رابطتون بشید. اما چه اتفاقی میفته که ما انرژی به سمت اون شخص میفرستیم؟ ببینید، شما وقتی که تمرکزتون از روی خودتون برداشته شه و بذارید تمرکز خودتون رو روی یک نفر دیگه، کاری که میکنید فارغ میشید از خودتون. دنیای شما میشه یک دنیای بیرونی، میشه دنیایی که دارید هر کاری میکنید که فقط بخواید توجه طرف مقابلتون رو به خودتون جذب کنید. نگاهتون به طرف مقابلتون هست و اون شخص چه اتفاقی براش میفته؟ چه جور رفتاری وقتی که شما چنین کاری میکنید انجام میده؟ میشه برای شما مثل حکم یک سلبریتی. یک سلبریتی که برخوردی که داره میکنه با شما مثل اینه که داره با طرفدار خودش رفتار میکنه. خیلی راحت ازتون میگذره، خیلی راحت چشمش روی شما میبنده. چرا؟ چون شما جایگاه ویژه‌ای برای اون شخص نداری. چرا جایگاه ویژه‌ای برای اون شخص نداری؟ چون که شما تمام خودت رو داری میذاری برای اون شخص، تمام انرژی خودت رو داری میذاری برای اون شخص و به نوعی با انرژی که برای اون شخص داری میفرستی ایشون رو داری پر میکنی، حتی یک جور خلأهای ایشون رو داری پر میکنی. اما چه اتفاقی برای خودت داری میفته؟ خودت داری تهی میشی، خودت داری خالی میشی و وقتی که خالی میشی، وقتی که تهی میشی، این اتفاق باعث میشه که شما کنترل خودت رو روی افکار خودت از دست بدی. خشمگین میشی، عصبی میشی، ناراحت میشی، حتی ممکنه رفتارت یه جور بشه که بخوای به طرف مقابلت گیر بدی، با طرف مقابلت بد برخورد کنی، در عین حال که خیلی دوستش داری و خیلی عاشقشی. و این از دید خودت هست، این عشقی که من میگم عاشق بودن، اینا از نگاه خودمونه. و وقتی که اینجوری فکر میکنی میگی که خب من دارم بهش توجه میکنم، من دارم بهش اهمیت میدم، من دارم بهش محبت میکنم، مهر منو داره دریافت میکنه، چرا به من جواب نمیده؟ چرا اون به من محبت نمیکنه؟ چرا اون به من خوبی نمیکنه؟ چرا اون پاسخ خوبی های منو بهم نمیده؟ و همین اتفاق باعث میشه که شما ذره ذره عزت نفست و اعتماد به نفست بیاد پایین. چرا؟ چون احساس میکنی کسی رو توی رابطت انتخاب کردی که هیچ گونه توجهی به شما نداره و تمام شما معطوف اون آدم هست. بعد چه اتفاقی براتون میفته وقتی که این مسئله توی زندگیتون بولد میشه؟ شما ذره ذره این حس تهی شدن که به سراغت میاد
حس نگرانی، حس ترس از دست دادن میاد سراغت. میترسی که از دستش بدی، میترسی که مبادا یه رفتاری بکنی که اون ناراحت بشه. اون وقت میای چه کار میکنی؟ اشتباه بزرگی که مرتکب میشی، به خاطر اون آدم سعی میکنی خودت رو تغییر بدی. سعی میکنی چشمت رو ببندی روی خواسته های خودت، روی اهداف خودت. اصلا انگار تمام زندگی شما اون شخص میشه. انگار تمام افکار شما، تمام شادی شما میره در گرو حضور اون شخص و بودن اون شخص. و همین باعث آسیب بزرگ به زندگی شما و حتی به رابطه شما میشه. اما برسیم بر سر دلیل. چی میشه که ما اینجوری میشیم؟ چی میشه که این دلیل وابستگی چیه؟ اینکه میایم یه آدم رو اینقدر بزرگ میکنیم در مقابل خودمون و خودمون رو اینقدر میکشیم پایین. حاضر میشیم به خاطر اون آدم تغییر کنیم. حاضر میشیم به خاطر اون آدم از خودمون، از خوبی‌های، از آرامش خودمون، از رؤیاهای خودمون، از خواسته های خودمون، از همه چیمون بگذریم. همه اینا برمیگرده به دوران کودکی شما. برگردید به دوران کودکیتون. به این فکر کنید که کارهایی که برای طرف مقابلتون دارید انجام میدید، آیا توی دوران کودکیتون نیاز داشتید یکی براتون انجام بده؟ آیا خلأش رو تو دوران کودکیتون حس کردید؟ مثلا به عنوان مثال خیلی بهش توجه میکنید، خیلی هواشو دارید، نگران این میشید که مبادا اتفاقی براش بیفته، مدام بهش میگید که مراقب خودش باشه. و وقتی که برمیگردی به دوران کودکیت، میبینید دقیقاً همین خلأ رو توی رابطه خودت، توی زندگی خودت، حالا یا با پدر و مادرت یا با اطرافیانت داشتی. و این خلأی که توی زندگی خودت داشتی باعث شده که تو یک انسان مهرطلب بشی. باعث شده که تو آدمی بشی که اگر محبت میکنی دنبال این باشی که بخوای جواب بگیری و وقتی که جواب نمیگیری یک آدمی باشی که نپذیری این اتفاق رو، نپذیری که کسی داره باهات بد رفتار میکنه. و همین عدم پذیرش باعث میشه که شما روز به روز اعتماد به نفس و عزت نفست پایین تر بیاد. خب وقتی که اینجور رفتار میکنی، مسئله بعدی که برامون پیش میاد اینه که دنبال این میافتی که تأیید بگیری. مثلا یه نفر رو خیلی دوستش داری و به خاطر علاقه‌ای که بهش داری مدام دنبال این هستی که اون آدم تو رو تأیید کنه. اگر به ظاهرت میرسی تو رو تایید کنه، اگر رفتاری میکنی رفتار تو رو تایید کنه، برخوردی با دیگران داری اونو تایید کنه. و حتی تو جوری میشی که توی اجتماع، توی برخوردت با دیگران هم همین میشی. ظاهرت رو مثلا تغییر میدی، میخوای از دیگران سوال کنی که این ظاهر من خوبه، تو تاییدش میکنی، این قشنگتره یا اونجوری قشنگتره. یا حتی توی رابطه با طرف مقابلت، عزیزم این لباس من خوبه، من اینجوری بپوشم خوبه، اینجوری بگردم خوبه، تو چی دوست داری؟ تو چی میخوای من باشم؟ تو دلت میخواد من چه کار کنم؟ تو دلت میخواد من باهات چه جور رفتار کنم؟ و همین باعث میشه که اون آدم ذره ذره احساسات منفی که درون تو در حال فوران هست و تو داری به نوعی سرپوش میذاری روش به ظاهر، اما طرفت مقابل تو این احساسات تو و ارتعاش‌های وجود تو رو داره کاملا دریافت میکنه. به خاطر همین برمیگرده به خودش میگه که این چرا مدام دنبال تایید منه؟ این چرا اینقدر خودش رو دوست نداره؟ این چرا از خودش راضی نیست؟ چرا مدام دنبال اینه که هر کاری میکنه من بخوام تاییدش کنم؟ و بعد ذره ذره ازت فاصله میگیره. همون آدمی که یک روز آرزو داشت تو رو داشته باشه، همون آدمی که تلاش میکرد تو رو به دست بیاره، برمیگرد یه دفعه بهت میگه مثلا عزیزم وزنت اضافه شده، عزیزم فلان شکل شدی، عزیزم نمیدونم داره موهات فرم صورتت رو تغییر داده، من دلم میخواد موهاتو یه جور دیگه بکنیم. یک آن میای به خودت نگاه میکنی، میبینی که جوری داری زندگی میکنی که فقط دنبال تایید اون هستی، دنبال نظر اون هستی.
اما از ته دلت خوشحال نیستی، شاد نیستی و وابسته به کسی شدی که یا ممکنه حتی خودشیفته باشه، یا ممکنه فقط دنبال خواسته های خودش باشه، یا ممکنه هر چقدر هم که دوست داشته باشه اما به خاطر این نوع برخورد و رفتار تو بخواد با تو بد برخورد کنه و از همین نوع برخورد تو بر علیه تو ازت سوء استفاده کنه و اون موقع تویی که فقط میشکنی. اتفاق دیگه‌ای که توی رابطه میفته اینه که سعی میکنی طرف مقابلت رو هم تغییر بدی. چرا دنبال این هستی که طرف مقابلت رو تغییر بدی؟ چون فکر میکنی اگر اونو تغییر بدی خودت ارزشمند میشی و احساس غرور میکنی. یعنی در از غرور از دست رفتت رو، اعتماد به نفس از دست رفتت رو، عزت نفس از دست رفتت رو با تغییر دادن اون آدم فکر میکنی میتونی به دست بیاری. بابا این آدم اینه، اگر بخواد تغییر کنه خودش باید تغییر کنه. اگر تو بخوای به زور تغییرش بدی، علاوه بر این که نمیتونی تغییرش بدی، از طرف اونو از دست میدی. یه لحظه نگاه میکنی به خودت میای میبینی که اون آدم داره از رابطه با تو خارج میشه یا اصلا از رابطه با تو خارج شده. چرا؟ چون احساس امنیت نمیکنه، چون میبینه تو مدام در حال این برنامه‌ریزی هستی که یا به اون توجه کنی یا اونو تغییر بدی یا مراقبش باشی، اما خودت رو دوست نداری. اگر این همه تلاش که داری میکنی برای طرف مقابلت و تلاش کردی اونو تغییر بدی، همه اون وقت رو برای خودت گذاشته بودی، سعی کرده بودی عاشق خودت باشی، خودت رو تغییر بدی، انرژی که داری به سمت اون میفرستی ازش پس بگیری و این انرژی رو برای خودت، برای رشد خودت، برای اهداف خودت بذاری، اون آدم دیوونه وار تو رو میپرستی. اگر کسی رو توی رابطه داشتی و از دستش دادی، این آدم به این دلیل رفته که تو عاشق خودت نبودی، به این دلیل رفته که تو تمام انرژیت رو روی اون گذاشتی، تو وابستش بودی، تو تعقیب کننده بودی. توی مباحث جفت‌های روحی و شعله‌های دوقلو وقتی که صحبت میشه از این که عزیزای دل تعقیب نکنید، انرژی نفرستید، دقیقاً همینجاست. وقتی که شما تمام فکرت این باشه که چه کار کنم اون حالش خوب باشه، چه کار کنم برگرده، چه کار کنم به دستش بیارم، چه کار کنم که نمیدونم رابطه‌مو درست کنم، این باعث میشه که اگر توی مسیر جدایی هستی اون آدم بر نگرده و اگر حتی توی رابطه با شخصی هستی اون آدم از مسیر تو خارج بشه. و این بزرگترین لطمه وابستگی و تعقیب کردن و پیگیری طرف مقابله. چرا؟ چون تمام انرژیتون بره. یه جوری دیگه براتون باز بگم، اینا تمام چیزایی که بهتون میگم عزیزای دلم، تأکید میکنم بهتون شاید لازم باشه این ویدیو رو 2 بار حتی 3 بار ببینید، حتما ببینید، چون هر بار که میبینید هر جمله‌ای که من دارم میگم همه اینا یه کد خیلی بزرگ داره به شما میده و مطمئنم اگر نکته به نکته تمام صحبتایی که دارم میکنم رو حفظ کنید، روش توجه بذارید، تمرکزتون رو روی اینا بذارید، قولش با من 100% اگر رابطت مشکل پیدا کرده درست میشه. اگر رابطت رو از دست دادی اون آدم لایق بودن با تو باشه، مطمئن باش باز خیلی بهتر از قبل برمیگرده به رابطه. و اگر اصلا لایق بودن توی رابطه تو نباشه، به خاطر قدرتی که پیدا میکنی انسانی خیلی بهتر و عالیتر وارد مسیر تو و وارد رابطه تو میشه. بذارید براتون یه مثال ساده بزنم. دیدید یه چیزی رو توی خونه دارید، اصلاً بهش توجه نمی کنید، یه گوشه افتاده، براتون ارزشمند نیست. حتی ممکنه یه وقت تصمیم بگیرید که اصلا این چیزی رو که دارید بخواید بندازید بره. بعد یه دفعه یکی بیاد بهتون بگه فلانی من اینو میخوام، چقدر خوشگله، چقدر خوشم اومده ازش، چقدر انرژی خاصی داره به من میده. بعد اون لحظه نگاهت میره سمتش، تازه احساس میکنی واقعا خوشگله ها، واقعا ارزشمنده ها.
و بعد حاضر نمیشی اینو بدیش. همین چیزی که حاضر بودی بندازی دور، حاضر نمیشی بدی بره. این قانون زندگی انسان هاست. آدما وقتی که حتی ببینن یه چیزی رو میخوای ازشون بگیری، لحظه ای که تو درخواست میکنی بخوای ازشون بگیری، اگر حتی هیچ توجهی بهش نداشتن، بهت دیگه نمیدنش. چرا؟ چون تو دنبالشی. این همون تعقیب کردن است. وقتی که دنبال چیزی میافتید ازتون فرار میکنه. وقتی که دنبال چیزی میدویی بهت نمیدنش یا گیرت نمیاد. وقتی که انرژیت رو سمت شخصی میفرستی، مثل اینه که به عنوان مثال بذارید اینجوری براتون بگم. من رویا به شما میگم، هممون مثلا الان همزمان به عنوان مثال 100 نفر دارید این ویدیو رو میبینید. بعد من اینجا باشم به تک تک شما بگم انرژیاتون رو بفرستید به سمت من. همتون انرژیاتون رو بفرستید به سمت من. خب این انرژی وقتی میاد سمت من میرم سمت عقب. میرم عقب و اصلا فاصله میگیرم. شدت این انرژی و فشار این انرژی انقدر زیاده که منو هول میده عقب. بعد بهتون میگم پس بگیرید انرژیاتونو، تک تک انرژیاتونو پس میگیرید. من برمیگردم سر جا. این همینه. این قانون توی همه موارد زندگیمون هست، نه فقط بحث رابطه. شما وقتی که مدام انرژی نداشتن چیزی رو بفرستی، نداشتن پول باشه، نداشتن خونه باشه، نداشتن ماشین باشه، هر چیزی، اون ازتون فرار میکنه. اونو به دستش نمیاری. چرا؟ چون تو این انرژی رو داری میذاری اینجا و این آزاد نیست. برش دار. بذار آزاد بشه، بذار رها بشه. حالا وقتی که شخصه، توی یکی از ویدیوهام گفتم، داری این کوله رو سنگین میکنی رو دوشش، برش دار، انرژیت رو پس بگیر. وقتی این انرژی رو پس میگیری، قول میدم، تأکید میکنم، قول میدم زمانی که شما درگیر شخصی نباشی و رهاش کنی، اینجا رها کردن رو میخوام بهت بگم، رهاش میکنی و تصمیم میگیری که دیگه سمتش انرژی نفرستی، خود به خود این آدم خلای این انرژی رو احساس میکنه. ببینید انرژی انتقال پیدا میکنه. میدونید مثل چی میمونه؟ مثل لامپیه که شما روشن میکنی. لحظه ای که پریز رو میزنی داری انرژی رو میفرستی سمت حباب لامپ و این انرژی وقتی که وارد اون لامپ میشه روشن میشه. تا وقتی که این انرژی رو داره دریافت میکنی این روشنه. اما کافیه انرژی رو قطعش کنی، این خاموش میشه. دیگه توضیح از این قشنگتر بگیر ازش. بهترینم، زیباترین، چه آقا چه خانم، همسفر من، دوست خوبم، ستاره درخشان، انرژی تو پس بگیر. این انرژی رو بذار برای خودت. ارتعاش وجودت رو تغییر بده. رویا میخوام قطعش کنم، این نور رو میخوام ازش بگیرم. من تمام خودم رو ریختم درون این آدم رو پرش کردم، نور وجود من رو دریافت کرد. قطعش کن، همون پریز رو خاموش کن. خاموشش میکنی چه کار میکنی؟ انرژی اینجا میمونه، ذخیره میشه. حالا چه کار میکنی؟ از اینجا به بعد انرژیت رو میخوای پس بگیری، پس گرفتی، میذاری روی خودت. با عشق با خودت رفتار میکنی، روی متعادل سازی انرژی زنانه و مردانه وجودت کار میکنی، روی عزت نفست، روی اعتماد به نفست کار میکنی. صبحها مدیتیشنت رو انجام میدی، شبها قبل از خواب مدیتیشنت رو انجام بده. توجهت و تمرکزت رو بذار روی خواسته هات. برنامه ریزی کن برای خودت. بیفت دنبال رویاهات، بیفت دنبال هدفات. اگر کسی رو از زندگیت رفته و از دستش دادی، بهترین تایم هست تا اون آدم اگر بنا بر این باشه که بخواد برگرده، تا بخواد برگرده تو اصلا بیفتی دنبال چیزهایی که میخواستی به دست بیاری. و وای از اون لحظه ای که تو قدرتمند شی، که میشی
بزرگترین آرزو و بزرگترین حسرت اون آدم. دیگه وابسته نیستی، دیگه درگیر نیستی، دیگه پیگیر نیستی، دیگه توجهت مال خودته، درگیر خودتی، دنبال هدفهای خودتی. مدیتیشن کودک درون رو بارها و بارها من تاکید کردم، گفتم حتما انجام بدید. مدیتیشن پاکسازی 7 چاکرا رو عزیزای دلم حتما انجام بدید. وقتی که این کارا رو بکنید، من به شما قول میدم ببینید چجور معجزه میشه تو زندگیتون. ببینید چجور عشقتون رو جذب میکنید. ببینید چجور رابطتون رو جذب میکنید. ببینید خیلی از عزیزان مثلا دایرکت اینستا شده به من پیام دادن، حالا حتی پیام خیلی از عزیزان رو من اصلا نمیتونم جواب بدم و سعی میکنم از طریق ویدیوها بهشون جواب بدم، چون خیلی پیام دارم. حتی مثلا خب کامنت های شما عزیزان رو اصلا خیلی وقتا اصلا نمیتونم جواب بدم، ولی انقدر دوستتون دارم، انقدر عاشقتونم و از طرف این رسالت من توی زندگیم هست که توی این مسیر چیزی رو که دارم یاد میگیرم با دیگران به اشتراک بذارم و هر چیزی رو که تجربه کردم نتیجه عالی از اون کار گرفتم باهاتون به اشتراک بذارم. و به خاطر همین هم دارم میگم عزیزای دلم دقت کنید، ویدیو رو میذارم، سوالی داری شاید توی ویدیوهای دیگه جواب سوالت رو بگیری. توی کانال سرچ کنید، توی به پلیلیست ها مراجعه کنید ویدیوهایی که میذارم و در آینده بهتون قول میدم ویدیوهای آماده میکنم باهاتون به اشتراک میذارم همه سرنوشت ساز. قولش با من، چون با عشق دارم این کارو میکنم. اما درخواستی که از تو دوست عزیزم دارم اینه که با عشق با خودت رفتار کن. خودت هم دنبال این باش که چه کار کنی که رشد کنی. هر کسی مسیر زندگی خودش رو خودش بهتر میدونه چجوریه، خودش بهتر میتونه تشخیص بده چه کار کنه و چه کار نکنه. و وقتی که تمام این کارهایی رو که من دارم به شما میگم انجامش بدید، شما خیلی قشنگ طرف مقابلتون رو جذب میکنید. اون آدم رو خیلی قشنگ وارد رابطه با خودتون میکنید و وقتی که این کارا رو انجام بدید اتفاق خیلی قشنگ دیگه ای که میفته، اگر درگیر رابطه با کارمیک بودی و به خاطر وابستگی حتی حاضر بودی اون آدم برگرده، با وجود اینکه اذیتت میکنه اما میخواستی برگرده، این کارهایی رو که توی ویدیوها بهت میگم انجام بدی، تو به نقطه‌ای میرسی که دیگه دنیات انقدر عوض میشه، از دایره امن خودت پاتو میذاری بیرون، میای بیرون و دنیای بزرگ اطرافت رو میبینی. عشق رو توی زندگیت به شکل دیگه‌ای میبینی، همه چیز رو به شکل دیگه‌ای میبینی و تجربه میکنی و بعد خودت نمیخوای اجازه بدی کسی که آزارت میداده بخواد بهت نزدیک شه. پس این عشق، این آگاهی نوش روحت، نوش وجودت. قدر خودتون رو بدونید. همه شما ارزشمندید. به خاطر ارزش دادن به دیگران نمیتونی ارزشمند بشی. با اینکه بخوای به دیگری توجه کنی، 24 ساعت محبت کنی، بخوای توجهش رو سمت خودت بکشی، نمیتونی ارزشمند بشی. همه اینا رو بذار برا خودت، بعد ببین چه جور میدرخشی. بعد انرژی که از اون آدم گرفتی، اون دیگه این انرژی رو دریافت نکرده، اون میافته دنبال تو. دیگه همه چیز برعکس میشه، ورق برمیگرده. و وقتی که اونم بتونه انرژی های خودش رو متعادل کنه، شما هم بدون اون آدم آدمی هست که لایق بودن کنار شما هست، هر دوتون که انرژیاتون متعادل شه، اون وقت یک رابطه فوق العاده عالی و عاشقانه رو در کنار هم تجربه میکنید. حالا این رابطه مربوط به همدم‌های روحی باشه یا شعله‌های دوقلو و جفت‌های روحی، فرقی نداره. در هر صورت هدف اینه که زندگی داشته باشید عاشقانه و آگاهانه، به معنای واقعی زندگی کنید. دنیاتون معطوف به یک نفر نباشه. دنیای واقعیتون رو ببینید. توی بعد 5 که میری، فراتر از این دنیای 3 بعدی که میری، دنیای تو تغییر میکنه، نگاه تو تغییر میکنه.
تو دیگه وابسته نیستی. تو دیگه ترس نداری. تو دیگه بی‌اعتماد نیستی. تو دیگه منتظر این نمیمونی که یکی بیاد از بیرون تو رو خوشحال کنه. تو با خودت حالت خوبه. با خدای خودت حالت خوبه، چون وصل میشی به منبع اصلی و همینه که زندگی تو رو دگرگون میکنه. و این دگرگونی دنیای تو، این دگرگونی زندگی تو باعث میشه که تو لحظه‌ای که تمام نگاهت به خودت هست، لحظه‌ای که اصلی ترین و کلیدی ترین انتخاب رو انجام میدی که اون انتخاب خودت هست، اون موقع دنیای تو عوض میشه. اون موقع دیگه تو میای برنامه‌ریزی میکنی برای هدفات، برای کارهات، برای حضور دوستای جدید، برای ارتباطت با دوستات، دنیاتو بزرگ میکنی. اینا رو که یاد میگیری، شکرگزار همه اینا که باشی، تو میشی یه آدم دیگه که دیگه منتظر نمیمونی یکی دیگه بیاد حال تو رو خوب کنه. و یک چیزی رو که خیلی میخوام بهش تاکید کنم عزیزای دلم، به این فکر کنید. حتما اصلا مجزا در رابطه با همین موضوع من یه ویدیو آماده میکنم، سعی میکنم آماده کنم. اونم اینه که تو انسانهایی رو وارد رابطه با خودت میکنی که توی ذهنت بهش فکر میکنی که یا برمیگرده به همون کودک درونت، به همون آسیب‌هایی که توی کودکیت دیدی، به همون ترس‌های کودکیت. مثلا به عنوان مثال شخصی پدر و مادرش مدام با هم دعواشون میشده، رابطه قشنگی نداشتن و چون توجهش روی این بحث و دعوا هست، روی اینه که ازدواج خوب نیست، روی اینه که نه آدما رابطهشون پر از چالشه، پر از تنشه، 24 ساعت با هم دعواشون میشه، چون که تمرکزت روی این مسائله، مطمئن باش کسی رو وارد رابطه با خودت میکنی که همینجوری میاد تو رو آزار میده، همین چالش ها رو برای تو ایجاد میکنه. پس توجهتون رو بذارید روی روابط خوب. اگر در کودکی چیزهای بدی رو تجربه کردی، پاکسازیش کن و توجهت رو از روش بردار، بذار مستقیم روی خودت. زخمات رو شفا بده، خودت رو شفا بده و انرژیت رو بگیر. عاشق خودت باش. تعقیب کردن و پیگیری رو از بین ببر توی وجودت. تمرینش کن. 3 روز. حالا این آموزه رو حتما من دارم، اگر بشه تو بعد از این ویدیو ضبطش کنم. البته در کانال ایان به اشتراک گذاشته میشه، ایان اسرار جهان هستی. تکنیک دکتر جو دیسپنزا که فقط در 3 روز این تکنیک رو که انجام بدید زندگیتون رو دگرگون میکنید و من نتیجهش رو گرفتم، تمرین کردم و الان بهتون میگم 3 روز فقط به خودت قول بده پیگیر نباشی، رها کنی، تعقیب نکنی. تا ذهنت میخواست سمت اون مسئله بره، زود بیاری سمت خودت. این کارا رو انجام بده، بعد ببین چه اتفاقات قشنگ و جالبی توی زندگیت برات میفته. عزیزای دلم، فکر کنم دیگه تمام نکات رو بهش اشاره کردم. اینکه چجور وابسته میشی، دلیل وابستگیت، اینکه چجوری وابستگی رو از بین ببری که همون گرفتن انرژی هات هست، عاشق خودت شدنه. اینکه پیگیرش نباشی و زخم‌هایی که پیگیر شدن هم به خودت میزنه و هم به رابطت میزنه و خیلی چیزهای دیگه‌ای که توی ویدیو توضیح دادم، دیگه نیاز نیست باز بخوام در موردشون صحبت کنم و بهشون تاکید کنم. هر وقت احساس کردی فنجونت خالی شد، هر وقت احساس کردی سوالی توی ذهنت هست، ویدئویی دیدی و اون ویدئو باعث آرامشت شده، باز تکرارش کن، اون ویدئو رو ببین. مطمئنم هر بار که میبینی کدهای جدیدی رو از طریق اون ویدئو دریافت میکنی. و در نهایت بهت میگم که ستاره درخشان، حضورت پر از عشقه، چون وقتی که دنبال برگشت عشقت هستی، ترمیم رابطت هستی، این به خاطر قلب پرمهر و پاکی درونت هست و نور عشق وجود تو دنیا رو زیبا کرده و زیبا میکنه و این نور قراره به کل دنیا بتابه به زیباترین شکل. پس باید مراقبش باشیم و از این انرژی به زیباترین شکل استفاده کنی و محافظت کنی. عزیزای دلم، نظری، پیشنهادی، درخواستی ویدئویی یا سوالی داشتید برام حتما توی کامنت ها بنویسید. چیزهایی رو که گفتم تجربه کردید برامون بنویسید
و در نهایت با عشق بهت میگم که خیلی دوست دارم. یا حق، خدا نگهدار.